اگه بده واسه تو هم بده، اگه خوبه واسه همه، اگه صلحه که این تنها چیزه که نور راه منه. من یه ایرانی بیریام که مخالف درگیریام، وگرنه اگه زور باشه میمونم توی راه تنه. بارون و پاکی از آسمونه، اما طوفان و رعد و برق و تگرگم واسه اونه. آتیش هم میسوزونه، هم گرما واسه خیلی هاست، آب هم غرقت میکنه، هم رفع همه تشنگی هاست. منفی و مثبت هر دو لازم و با هم تو خون ماست. یه سلاح هم میکشه، هم امنیت واسه خونه ها. مسلم ما، مسلم ما، خلیج مسلح فارس، مسلح فارس. این حق مسلم ما، حق مسلم ما، خلیج مسلح فارس، مسلح فارس. منم معلم هندسه و ریاضیم، نه قاطی بازی سیاسی هم. نه میدونم چی میگذره تو این مملکت، نه میدونم کی به کجا حمله کرد، ولی میدونم یه بوی خسته ای میاد و هر چیزی انرژی هسته ای میخواد. اگه قوی نباشی توی قلم روحت میتونه هر نظر بسته ای بیا. یه چی مثل بابا واسه خونواده، مثل جذبه بله یه رخ شوخ ساده، مثل ابر که سقف واسه آسمون و بارون. اگه رعد و برق نبود میکردن آسمون و داغون. واسه دوست یه چیزی مثل پاسبون و باتون، یه امنیت لازمه واسه روز ناجور، یه نیرو واسه یه جلو انداختن رامون، یه چیزی مثل نانو واسه ساختن دارو. این حق مسلم ما، مسلم ما، خلیج مسلح فارس، مسلح فارس. این حق مسلم ما.